به محض اینکه برگردم دوباره دکانت را پاتوقهای زنهای به قول پدرم بدتر از خودت میکنی. قول میدهم غلط کردم، بده دستت را ببوسم. تو خودت مرا به بد عادت کردی. به خودم میگفتم وقتی نه خانه‌ای داشتم و نه دکانی، زنی مثل محبوبه عاشق من شده دنبالم افتاده، پا از در دکانم آن طرف تر نگذاشت. پس لابد حالا که چی؟ حالا که تنبانت دو تا شده، تو که هر چه دلت میخواهد بگو. فکر میکردم باز هم مثل تو گیرم میآید. بهتر از تو نصیبم میشد. خیلی مظلوم بودی. فکر میکردم بچه هستی، چیزی سرت نمیشود. دارم راستش را میگویم، تقصیر خودت بود. خودت مرا بد عادت کرده ای. خب من هم جوان بودم، 100 سال که از عمرم نرفته بود. به خدا تو هم به من مدیون هستی. حالا بگذار دستت را ببوسم. گفتم راست میگویی، من هم به تو مدیون هستم. بد جوری هم مدیون هستم. حالا وقتش رسیده که حسابها را تصفیه کنیم. 6-7 سال بود که میخواستم این دین را به تو بپردازم. دست راستم را بالا بردم و با تمام قدرتی که در بازو داشتم مثل صاعقه بر صورتش فرود آوردم. ضربه چنان شدید بود که سر او به سمت راست چرخید. موهای پریشانش پیچ و تابی خورد و دوباره لرزان بر پیشانیش فرو ریخت. کف دست خودم از زبری تحریش او و از شدت ضربه درد گرفت و داغ شد و به گزگز افتاد. یک لحظه به همان حالت ماند. بعد سر خود را خم کرد، دست راستم را گرفت و به لب برد و آهسته بوسید. پشت دستم داغ شد. آیا اشکهایش بود که بر دستم می چکید؟ با خشونت دست خود را عقب کشیدم. اشک نبود، دستم از خونی که از بینی او می ریخت مرطوب شده بود. با نفرت و کینه پشت دستم را به گوشه دامن مالیدم و پاک کردم. سر بلند کرد و گفت خون مرا ریختی محبوب جان، حالا راحت شدی؟ دلت خنک شد؟ دلم خنک شده بود، نه به اندازه کافی. جای 5 انگشتم حالا بر صورتی نقش بسته بود که روزگاری اگر گرد و غبار بر آن می نشست، از شدت حسرت و اندوه از پای در می آمدم. حالا نگاهم به آن گردن و آن رگ خیری بود که روزگاری آرزو داشتم تمام هستی خود را بدم، فقط به آن شرط که یک بار آن گردن و رگ برجسته آن را ببوسم و بمیرم. از مرگ چه باک، ولی اکنون دهان گشودم و گفتم نه، راحت نشدم. اگر می توانستم این رگ بی‌غیرتی را با تیغ از هم بدرم، آن وقت راحت می شدم. موقعی دلم خنک می شد که این خون تو از رگ گردنت بریزد. دوباره مچ دستم را محکم گرفت و التماس کرد. من این پلنگ را دوست دارم محبوبه، این پلنگ را، نه آن بره مظلوم بی دست و پایی را که در خانه داشتم. طلاق نگیر محبوبه جان، طلاق نگیر، من از دست می روم. با خنده سرشار از خشم و پیروزی گفتم پس من به چشم تو یک بره بی دست و پا بودم. اگر زنی بساز باشد بره و بی دست و پاست. دستم را از دستش کشیدم و ادامه دادم. ولم کن، برو گم شو. ناله کنان از پشت سرم گفت محبوبه جان، چطور دلت می آید؟ و وقتی در را پشت سرم می بستم گفت ای بی انصاف، دیگر در سراسر زندگانیم چنان عشق تند و سوزان و چنین نفرت گزنده‌ای و
تلخ را نسبت به هیچ کس